سیلاب‌های اخیر بیش از 12 ولایت کشور را در بر گرفت. فاریاب هم از ولایت‌هایی است که در سیلاب‌های اخیر گواه تلفات و زیان‌های مالی بوده است. تقریبا دیگه همه خانه‌های ما دیگه از بین رفته دیگه. تکه‌ها ما پر او شده. یک تنها خانه‌های من از زندگی رو می‌بینید که نگشتم اینجا آوردم در بیرون. هیچ حالت شما خوب سعی کنین که یعنی از این آبادی خرابه چی جور خواهد شد آخرش. با گفته وزارت دولت برای رسیدگی به حوادث طبیعی در این سیلاب‌ها تاکنون 29 تن جان باختند و بیش از 40 تن دیگر زخم برداشتند. به اساس گزارش‌های ابتدایی 29 تن شهید، 40 تن مجروح، 500 منزل مسکونی تخریب کلی، 300 مواشی تلف و 3000 جریب زمین زراعتی تخریب گزارش گردیده است. این سیلاب‌ها افزون بر تلفات جانی، زیان‌های هنگفت مالی را نیز به باشندگان ولایت‌های گوناگون کشور وارد کرده است. آسیب دیدگان میگویند که در نتیجه این سیلاب‌ها همه دار و ندارشان را از دست دادند. مالا را آورده و خانه را تخریب کرده. دیگه از دولت امارات اسلامی می‌خوایم که امروز مردم کمک صورت بگیره. سیلاب‌ها بارونا خیلی مردم خسارمند کرده به حساب مال، دای دیوار و خسارات کشاورزی مردم بسیار ذلیل کرده. همزمان با این وزارت خارجه در توییت از جهان خواهان کمک به آسیب دیدگان شده است. ما از سازمان‌های بین المللی و کشورها می‌خواهیم در این شرایط خاص کمک‌های بشردوستانه فوری در زمینه‌های سرپناه، غذا، بهداشت و کشاورزی برای مردم سیل‌زده ارائه کنند. پیش از این اداره هواشناسی ریزش باران‌های شدید و جاری شدن سیلاب‌ها را در 27 ولایت کشور پیش بینی کرده بود.